حسین یه زحمتی برداشتم، یه چند تا خریدی، میشه لطف کنید بگیری؟ خرید چیه؟ یه چند تا وسیله خونه. پول نداره والا. باشه فدای سرت. حالا یه روز دیگه میخریم. یعنی چی پدای سرت؟ چی؟ میگم یعنی چی پدای سرت؟ بابا اشکال نداره، فدای یه تاره بود، یه روز دیگه میخریم. من هفته پیشم همینو گفتم، ماهی پیشم همینو گفتم. کی تونستم به دردت بخورم؟ کی تونستم خواستاتو برآورده کنم؟ کی این زبون 20 آبه من یه آره شدی؟ بابا چرا چیزی بهم نمیگی؟ حسین قربت برم، چرا خودت انقدر اذیت میکنی؟ از گشنگی که نمردیم، حالا امروز نشد فردا. خدا بزرگه. کو خدا که میگن بزرگه؟ چرا یه فوش بهم نمیدی؟ چرا تحقیرم نمیکنی؟ چرا تو سر صورتم نمیزنی؟ بابا واسه من دوست دارم. آبا به خدا دیوونه ای تو. من نشد با تو بمونم چه که نشد سر تو باشه روشونم چه